آیا واقعا از زندگیت راضی هستی؟ از صبح که بیدار میشی حس میکنی داری زندگی میکنی یا فقط داری تحملش میکنی؟ من میدونم بعضی از شما جوابتون نه و دقیقاً به همین خاطر این ویدیو را ساختم. چون میخوام کمکت کنم این نه رو به آره تبدیل کنی. 3 تا طرز فکر وجود داره که اگه وارد ذهنت کنی نه تنها دیدت به دنیا عوض میشه، بلکه کم کم از درون حس رضایت و آرامش پیدا میکنی. پس با من بمون، چون قراره از همین امروز یاد بگیری چطور از هر روزت شادی بیشتری بگیری و زندگی رو واقعاً عاشقانه تر زندگی کنی. هر کدوم از ما ته دلمون دنبال یه چیزی میگردیم که اسمش رو گذاشتیم شادی. از صبح که بیدار میشیم تا شب که سرمونو میذاریم روی بالش، درگیر یه جور تلاش بیپایان برای رسیدن به این حس خوبی. کتابای موفقیت رو ورق میزنیم، توی سمینارهای انگیزشی شرکت میکنیم، حتی بعضی وقتا به خودمون تلقین میکنیم که مثبت باشیم و نیمه پر لیوانو ببینیم. اما راستش رو بخواید، با وجود این همه تلاش چرا هنوز اون شادی عمیق و پایدار رو حس نمی‌کنیم؟ چرا احساس می‌کنیم یه جای کار میلنگه؟ جوابش شاید خیلی ساده تر از چیزی باشه که فکر می‌کنیم. راز اصلی شادی اونقدر هم که به نظر میاد در کارهایی که انجام میدیم نیست، بلکه در نحوه فکریه که اغلب ما ازش بیخبریم. بله، درست شنیدید. این درباره چی کار می‌کنید نیست، بلکه درباره چطور فکر می‌کنید هست. ما رفتیم و گشتیم تا ببینیم شادترین آدم‌های روی زمین چجور فکری دارن و خب نتیجهشو در 3 طرز فکر کاملا غافلگیر کننده پیدا کردیم که میخوام امروز با شما به اشتراک بذارم. باور کنید اولین موردش حسابی شگفت زدتون میکنه، پس تا آخر ویدیو با ما باشید. خب بریم سراغ اولین راز. شادترین انسان‌های روی زمین یه چیز رو خیلی خوب یاد گرفتن. به جای اینکه مدام روی کمبودها، نداشته‌ها یا چیزهایی که باید داشته باشن تمرکز کنن، تمرکز کاملشون رو میذارن روی چیزهایی که همین الان دارن. این طرز فکر در نگاه اول شاید خیلی پیش پا افتاده و ساده به نظر برسه، اما قدرت دگرگون کننده‌ای داره که واقعاً شگفت انگیزه. میدونید ذهن ما یه تمایل طبیعی داره که روی چیزهای منفی و نداشته‌ها زوم کنه. این یه مکانیزم بقا از دوران غارنشینیه که به ما کمک میکرده خطرات رو شناسایی کنیم و زنده بمونیم. اما در دنیای امروز این ویژگی میتونه تبدیل به یه تله بشه و ما رو از دیدن زیبایی‌ها و نعمت‌های اطرافمون محروم کنه. در واقع اینجاست که قدردانی وارد عمل میشه و این گرایش طبیعی رو تغییر میده. تحقیقات علمی زیادی این موضوع رو تایید میکنه. مثلا مطالعه‌ای در دانشگاه هاروارد نشون داده افرادی که هر روز فقط 3 چیز کوچیک رو که بابتشون سپاسگزارن یادداشت میکنن، بعد از فقط 3 هفته سطح شادیشون تا 25% افزایش پیدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی فقط با یه عادت ساده روزانه میتونیم یه جهش بزرگ توی احساس خوبمون داشته باشیم. این واقعا فوق‌العاده نیست؟ حالا سوال اینه که چطور این طرز فکر قدرتمند رو توی زندگی روزمره‌مون پیاده کنیم. راهکارش خیلی عملی و ساده است و نیاز به هیچ ابزار خاصی نداره. هر شب قبل از اینکه بخوابید یه دفترچه بردارید و 3 اتفاق خوب، هرچند کوچیک، که اون روز براتون افتاده و باعث شده حس خوبی پیدا کنید رو بنویسید. لازم نیست حتما اتفاقات بزرگ و خارق‌العاده باشن. میتونه یه تماس تلفنی دلنشین با یه دوست قدیمی باشه، یا طعم بی‌نظیر یه فنجون چای که صبح نوشیدید، یا حتی دیدن یه گل زیبا توی مسیرتون. مهم نیست چقدر کوچیک باشن، همین که حس خوبی بهتون دادن کافیه. با این کار عملاً مغزتون رو برنامه‌ریزی می‌کنید تا به جای شکار مشکلات به دنبال نعمت‌ها و زیبایی‌ها بگرده. کم کم متوجه میشید که چقدر چیزهای خوب توی زندگیتون هست که قبلاً اصلاً بهشون توجه نمی‌کردید. این تمرین مثل یه لنز جدید عمل می‌کنه که باهاش دنیا رو متفاوت می‌بینید. بهتون قول میدم بعد از یه هفته نگاهتون به زندگی از این رو به اون رو میشه. امتحان کنید، ضرر نداره. اما بریم سراغ طرز فکر دوم که حتی از اولی هم جالبتر و شاید کمی چالش برانگیزتر باشه.
شادترین انسان‌ها یه مهارت خیلی مهم دیگر رو هم یاد گرفتن. اونها در زمان حال زندگی میکنن. راستشو بخواید ما اغلب یا توی گذشته غرق شدیم و حسرت گذشته رو میخوریم یا نگران آینده ایم که هنوز از راه نرسیده. دائم بین ای کاش‌ها و چی میشه اگرها سرگردونیم. اما لحظه ی حال تنها زمانیه که ما واقعاً میتونیم شادی رو تجربه کنیم. گذشته تموم شده و آینده هنوز نیومده. تنها چیزی که داریم همین الانه. فکر کن چند بار شده که توی یه جمع دوستانه بودی اما ذهن درگیر یه مشکل کاری یا یه خاطره تلخ بوده. یا چند بار شده که از یه غذای خوشمزه لذت نبردی چون نگران قسط‌های آخر ماه بودید. اینجاست که ما فرصت‌های بیشماری رو برای تجربه شادی فقط به خاطر اینکه ذهنمون جای دیگه‌ای سیر میکنه از دست میدیم. بدونید که علم همین موضوع رو تایید میکنه. دانشمندان با اسکن مغز افراد مختلف به نتایج شگفت‌انگیزی رسیدن. اونا متوجه شدن وقتی ما تمام و کمال در لحظه ی حال حضور داریم، بخش‌هایی از مغز که مسئول احساس خوشبختی و رضایت هستن فعالتر میشن. این یعنی شادی یه جورایی توی همین لحظه‌ای که هستیم پنهان شده، نه در خاطرات گذشته و نه در رویاهای آینده. شادی همینجاست، زیر پوست لحظه ی حال. حالا چطور میتونیم این طرز فکر رو تمرین کنیم و در لحظه ی حال زندگی کنیم؟ یه راهکار خیلی ساده و در این حال فوق‌العاده موثر تمرین ذهن آگاهیه. میتونید هر روز فقط 10 دقیقه یه زمان مشخص رو انتخاب کنید و فقط روی نفس کشیدنتون تمرکز کنید. بشینید، چشماتون رو ببندید و به دم و بازدمتون توجه کنید. وقتی متوجه شدید ذهنتون پرت شده و به گذشته یا آینده رفته، خیلی آروم و بدون قضاوت دوباره اون رو به سمت تنفستون برگردونید. این تمرین ساده که بهش مدیتیشن ذهن آگاهی هم میگن، نه تنها سطح استرس رو به شکل چشمگیری کاهش میده، بلکه ثابت شده که شادی رو هم افزایش میده و حتی به بهبود کیفیت خواب و تمرکزتون هم کمک میکنه. یا مثلا میتونید ذهن آگاهی رو توی کارهای روزمره‌تون هم بیارید. وقتی غذا میخورید با تمام وجود به طعم، بو و بافت غذا توجه کنید. وقتی راه میرید به حس پاهاتون روی زمین، صدای قدمهاتون و مناظر اطرافتون دقت کنید. این تمرین‌های کوچیک کم کم ذهن شما رو برای حضور بیشتر در لحظه حال تربیت میکنن و باعث میشن دیگه اونقدر درگیر افکار گذشته و آینده نشید. لحظه حال رو در آغوش بگیرید، چون تمام شادی همینجاست. قبل از اینکه بریم سراغ غافلگیر کننده ترین طرز فکر، اگر تا اینجا از ویدیو لذت بردید و حس کردید براتون مفید بوده، حتما یه لایک بهمون بدید. فکرشو بکنید با اشتراک گذاری این ویدیو با یه دوست که دوستش دارید، میتونید روزش رو بسازید و یه قدم به سمت شادی بیشتر هلش بدید. پس دریغ نکنید. و حالا میرسیم به سومین و شاید شگفت‌انگیزترین طرز فکر. این یکی واقعا ممکن اولش به نظرتون عجیب بیاد، چون با چیزی که معمولا در مورد شادی فکر میکنیم فرق داره. شادترین انسان‌های روی زمین کسانی نیستن که همیشه شادن، نه اصلا اینطور نیست، بلکه اونها کسانی هستن که یاد گرفتن احساسات منفی رو بپذیرن. بله درست شنیدید، پذیرش احساسات منفی. این طرز فکر در نگاه اول شاید کاملاً برعکس به نظر برسه. مگه ما اینجا درباره شادی صحبت نمی کنیم؟ پس چرا باید احساسات منفی رو بپذیریم؟ واقعیت اینه که زندگی همیشه یه جاده صاف و آفتابی نیست. بالا و پایین داره، چالش داره، از دست دادن داره و خب احساسات منفی هم بخشی طبیعی و جدایی ناپذیر از تجربه انسانی ما هستن. غم، عصبانیت، ناامیدی، ترس، همه اینها مثل ابرهایی هستن که توی آسمون زندگی ما ظاهر میشن. تفاوت افراد شاد در اینه که اونا اجازه نمیدن این احساسات منفی کنترل کل وجودشون رو در دست بگیرن. اونها این احساسات رو سرکوب نمیکنن، ازشون فرار نمیکنن و وانمود نمیکنن که وجود ندارن. بلکه اونها این احساسات رو میپذیرن، اونها رو احساس میکنن، اما یه نکته کلیدی رو میدونن. این احساسات موقتی هستن. مثل همون ابرایی که از جلوی خورشید رد میشن و بعدش آسمون دوباره آبی میشه. وقتی ما سعی میکنیم یه احساس منفی رو سرکوب کنیم یا ازش فرار کنیم، در واقع داریم بهش قدرت بیشتری میدیم. مثل یه توپ توی آب میمونه که هر چقدر بیشتر فشارش بدیم پایین، با نیروی بیشتری به سطح برمیگرده.
اما وقتی اون رو میپذیریم، بهش اجازه میدیم که باشه، قدرتش رو از دست میده و سریعتر از بین میره. این همون هوش هیجانیه که افراد شاد اون رو توسعه دادن. اونها میدونن که لازمه گاهی ناراحت باشن تا بتونن قدر شادی رو هم بدونن. حالا راهکار عملی برای پیاده سازی این طرز فکر چیه؟ وقتی احساس ناراحتی، عصبانیت، ناامیدی یا هر حس منفی دیگه‌ای رو تجربه کردید، به جای اینکه ازش فرار کنید یا خودتون رو سرزنش کنید، اون رو نامگذاری کنید. به خودتون بگید من الان ناراحتم، یا من الان نگرانم، یا من الان عصبانیم. این کار باعث میشه بخش پیشانی مغز که مسئول کنترل و تنظیم احساسات هست فعال بشه. با این کار یه جورایی از اون احساس فاصله میگیرید و به جای اینکه خودتون اون احساس باشید، میشید ناظر اون احساس. بعد از نامگذاری به خودتون یادآوری کنید که این احساس موقتیه. به خودتون بگید این احساس مثل یه موج میاد و میره. من الان این حس رو دارم، اما میدونم که دائمی نیست و از بین میره. این کار بهتون کمک میکنه تا غرق اون احساس نشید و اجازه ندید کنترل تمام افکار و اعمالتون رو به دست بگیره. این یعنی شما نه تنها لحظات خوب رو با تمام وجود حس میکنید، بلکه لحظات بد رو هم میپذیرید. ازشون درس میگیرید و اجازه نمیدید که شما رو زمین بزنن. این قدرت واقعی شادترین آدم هاست. امروز با هم سفری داشتیم به دنیای درونی شادترین انسانهای روی زمین و 3 طرز فکر واقعاً غافلگیر کننده رو کشف کردیم که میتونه زندگی هر کدوم از ما رو دگرگون کنه. اول، قدردانی از داشته‌ها و تمرکز بر نعمت‌ها به جای کمبودها. دوم، زندگی در زمان حال و لذت بردن از تنها لحظه‌ای که واقعاً وجود داره. و سوم، پذیرش احساسات منفی به جای سرکوب یا فرار از اونها. این 3 طرز فکر شاید در نگاه اول ساده به نظر برسن، اما قدرت بی‌نظیری دارن و میتونن نگرش شما رو به کلی تغییر بدن. یادتون باشه که شادی یه مقصد نهایی نیست که بخوایم بهش برسیم و بعد دیگه هیچ کاری نداشته باشیم. شادی یک انتخاب روزانه است، یک مسیر، یک عادت که با هر بار تمرین قوی‌تر میشه. اینها مهارت‌هایی هستند که مثل هر مهارت دیگه‌ای با تمرین و تکرار در ما نهادینه میشن. پس از همین امروز شروع کنید. لازم نیست هر 3 رو با هم شروع کنید. یکی رو انتخاب کنید. شاید قدردانی باشه، یا تمرین ذهن‌آگاهی، یا حتی فقط نامگذاری احساساتتون. روی اون کار کنید هر روز و هر روز. و بعد از مدتی معجزه‌اش رو توی زندگیتون خواهید دید. اگه این ویدیو رو دوست داشتی، حتما ویدیوی چرا بعضی‌ها با داشتن همه چیز باز هم احساس کمبود میکنن رو هم ببین. لینک بالای صفحه و توی توضیحات موجوده. راستی شما کدوم یکی از این طرز فکرها رو توی زندگی خودتون پیاده میکنید یا قصد دارید از امروز شروع کنید؟ توی کامنت ها برای ما بنویسید و تجربیاتتون رو با ما و بقیه به اشتراک بذارید. و فراموش نکنید که کانال ما رو برای ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید تا هیچ کدوم از رازهای زندگی بهتر رو از دست ندید. یادتون باشه شادی مسیر است، نه مقصد. زندگی کنید، لذت ببرید و رشد کنید. خدا نگهدار.